نمیدونم، تو بگو چی بخوریم؟ باید بپرسم. وایس یه لحظه. اینجا دسراش عالی هن. خب همونو سفارش واقعا بده پیشنهاد دیگه. چه خبر؟ این ماهی تند واسه میشه؟ من الان میام. باشه ببخشید. سلام. سلام. میتونم بشینم؟ آره حتما. شما کجا؟ اینجا کجا؟ خودتونم که اینجایین. شما اینجا چه کار میکنین؟ اومده بودم غذا بخورم. شما که تو قهوه خونه غذا میخوردین. چقدر تغییر کردین. نکنه قرار دارین؟ ببخشید، به خاطر بابا یکم باهاتون صمیمی شدم. ناراحت که نشدین؟ نه، با کسی قرار ندارم. همینطوری دلم خواست یه جای خوب بشینم غذا بخورم. برای همین شما بگین همه چی خوبه؟ روحام حالش خوبه؟ آره خیلی خوبه. راستی به من میگه به بابام بگو ازدواج کنه. غذا چی میخوری شما؟ البته من غذامو سفارش دادم. نه من با دوستام اومدم. الان هیچی نمیخورم. شما رو که دیدم گفتم شاید بشه مچتون رو بگیرم. اینطوری حس کردم. نشنیدین از ازدواج چی گفتم؟ میدونید روحان براتون دختر در نظر گرفته. میگه خیلی هم خوشگله. خیلی به شما میاد. ببخشید برای چی؟ دارید همینطوری میخندید؟ میدونید معنی این خنده چیه؟ که چیزی که طرف مقابلتون داره میگه چرت و پرته. نه اصلا اینطوری نیست. پس ازدواج کنید دیگه. ازدواج نمیکنه. دیدین؟ اونم دقیقاً همینو میگه که بابا ازدواج نمیکنه. خیلی خوب، من میگم حالا که برید ببینیدش. از کجا معلوم عاشقش نشدین؟ فعلا از اینجا نرید. نه من باید برم پیش دوستان. فقط یه ذره لطفا. تپش قلبم بالا رفته. باشه آروم باشید، من همینجا. ما دوتا همدیگه رو میخواستیم. از این عشقای خیلی معروف. میبینید حالا چه خواستان بود، چه ازدواج، دوتاش نابود شد. این ازدواج عاشقانه چیه دیگه؟ یعنی چه ازدواج بوده چه عشق، ولی با هر کی خواستی باش. ضربان قلبم خوب شد. الان دیگه خوبه. خیلی ممنونم ازت. دیگه لطفاً برید و با دوستاتون خوش باشید. مطمئنید؟ بله کاملا. فعلا خداحافظ. خداحافظ.
داری به اون فکر میکنی مگه نه؟ آره. برای چی پا شد رفت؟ غذاشو هم اصلا نخورد. میگفت ضربان قلبش بالا رفته بود، داشت عرق میکرد. خب باید میرفت پیش دکتر خودشو نشون بده. فقط باید پا میشد و از اونجا میرفت. چرا؟ چون زن قبلیش مهوش با شوهر جدیدش اومده بود نشسته بود جلوش. مهوش؟ چرا همون موقع به هم نگفتی؟ دلم میخواست ببینمش. تو هم که خیلی باهاش دوست شدی. حتی اینم فهمیدی که ضربان قلبش بالا رفته، داره عرق میریزه. ببین وقتی اون میترسه دیگه نمیفهمه چی داره میگه، به خاطر اینه. داره اتفاقای خطرناکی میفته. چی؟ عشق. اون به عشق دریوری میگه. تو چی؟ تا حالا نگفتی دریوریه. با چیزی که امشب من دیدم منم همینو دلم میخواد که هر کس عشق حرف بزنه بزنم تو دهنش. دلم براش میسوزه. تو هم دلت براش میسوزه. کسی که براش دلسوزی کنی عاشقش نمیشی. من فقط میخوام اون خوشحال باشه. اینطوری بابام خوشحال میشه دیگه. اونم همیشه دلش میخواست ببینه دوستش از ته دل میخنده.